نابي خدي ما أظن ودلوان بمحاضرة إن شاء الله أمي بحث شو بكين بحث changing ownership and group example. changing ownership يعني فايلك ownership بقولين بو ownership كدي يعني يوزرك فايل بنمونه يوزري أي ownership هاي سر فايل بنمونه ABC بقولين بو يوزر B باشا change بكين بو يوزر B يعني جروب كامل بقولين هذا شو شين أبيه كين طبعا ما كوماند كي كوماند ما تشين تشاون for changing the ownership of a file or directory for a file or directory برضو طبعا بو file or directory you can use the following command تشاون باشن او يوزر بتدبيتن ownership هبيتن باشا او يوزري كتش بيتن ownership السر فايل هبيتن file name او فايل تدبيتن تو يوزري ownership بود بده باشا چاون فايل يوزر باشن چه فايل نيم يعني اگر ما فايلك بنوي اي بي سي بيتن فايلك ما بنوي اي بي سي بيتن ما بيتن يوزري اي بكينه ownership باشا يعني بكينه خدانه ابي فايل چه كاينه بيجين چاون اي بي سي نوي فايلك بلام اگر ما بيتن in case you want to change the user as well as group اگر تدبيتن تو جروبش قال بقولت قال يوزري چاون بيسي بيجي چاون user باشا هايبن اندو نقطة سريك جروب باشا فايل نيم user وجروب باشا فايل نيمك أظن لينوكس داير يوزرك تشي كي كوات تو فايلك يعني تو جروب بوتشي كي باشا هر يوزرك درس بكي جروبك تو درس بكي شوا الويندوز سيرفر ما مجموعة جروب كابون أختم شيء ناف أكتب دايركتري يوزرز دام مجموعة جروب كابون جروبك ما هي أدمنستريتور جروبك ما هي أدمن دومين جروبك ما هي ريد رودك يوزر جروبك ما هي نظام شيء جروب زورن لردش وقتهم هر يوزرك تشيت كين هر قد شكل نا يوزري شو تشيت بيتن جروب تشيت بيتن جروبكش هر نوع يوزري تشيت بيتن وقتی تو پرمیشن یوزری فلان پرمیشن و دیار بکی او گروپش فی پرمیشن وارد گریتن با بین عملی چه هم اگر ما فتن چنین جا اونرشی با فایل کی بکین فایل که دست نشان کردی یکم جور دوید بزنین کی اونرشی به اوی فایله باشه چه کسک اونرشی به اوی فایله چه یوزرک اونرشی به اوی فایله خدا له فایل با بچین لینوکس باشن ارم بجین مثلا امیل نوکل چه دایرکتریه هام دایرکتری چند فایل تدانه ls-l باشه ما فايل طبعا ما قلت دي يعني دايركتري هنا ودايركتري دي دايركتري شو فايله اي بي سي هذا فايل حفت تماما و اون دي همو دايركتري نداره همو دايركتري بس فايلتين هنا اي بي سي 2 اي بي سي وفايل حفت وعم بيظهر فايل حفظ اونرشيب ويكي باشا فايل حفظ اونرشيب ويكي هذا تشكين ls -l فايل حفظ اونرشيب وي رزقاره باشا اونرشيب وي چه اونرشيب كان چه پرمیشن اكش سريع read write execute او يوزري يا جروب read write او اوزر چه تنه ريده اگر ما ببینن ام اونرشیپ بگورین بکینه کیم بکینه بونمونه ببو بجین ببیتا روت چاوا گورین بجین چاون چاون نه او طوله دي او يوزر مدفيتن permission يعني ابو بيتا اونرشيب هو رزقار اونرشيب بطوله دي جورين كاينه روت باشا
فایل هفت. Changing ownership of file have operation node permitted. لازم چی بگین؟ سودو بکار بی. سودو چاون. چه مایم؟ root فایل هفت. پاسورد او کسی شروع کامپیوترت کرد. 1 2 3. تازه او فایل آنرشیپ بو کی؟ بو روت. مثلا ادیشن فایل بچین ls بکین ls ماین ساکن متن چه گوری بجاره؟ متن یوزر گوری. متن چه گوری؟ یوزر. اگر مدبت گروپش بگورین لازم هم چه بنویسین؟ روت ساکن او گروپ روتش دو بیده هر او گروپ کش رو بیده روت لیره هده ساکن لیره سری او رزگار یوزره آنرشیپه او گروپش هر رزگاره آنرشیپه اما هاتین ما گورین ما کرد چه؟ ایره هم ما گوری سودو چاون روت فایل هفت ما گوری بو چه؟ آنرشیپ بو روت وکو یوزر بالام گروپ وکو گروپ کی آنرشیپه هر کسی که دوی گروپی دابید آنرشیپه نوکه حالیان رزگار آنرشیپه باشه چون که اوی گروپ دای ام چی سکینش ام چی ناف فایلز دا و هام و فایل ها چنده بو؟ فایل هفت فایل هفت هلو بینه داریم نیستم مثلا هلو او فایل هفت باشه سیف کن یا سیف کن و با کیا شد کردن رزگار شد کرد یوزر رزگار بو یوزر رزگار شد نوکه پرمیشن سر هیا وکو آنرشیپ کارت کردن چون که او فایل هم od grupa چه آنرشیپه گروپه رزگارش ای کلمه برای نافه گروپه دا کواتا بس اگه هم که بگورین سودو چان روت باشه فایل هفت یعنی آنرشیپ هم دیگه اینه چه؟ هر یوزر روت و گروپش روت تازه هم بین بجین ls فایل هفت کیه؟ روت و روت آنرشیپ اوی کیه؟ روت و روت یعنی گروپ روته ساکه چلی هات آنرشیپ اوی بو اوه باشه سیف نما ساکه اصلا رید اونلیه چون که بو پرمیشن من از او دارم بو فایلی از او دارم باشه از تنه من ریدای اگم ساکه اینه پرمیشن آویجی ساکه سیف از سیف چینج تو دکیومنت سیف نبید آخر کروز بیداو سیفیک باشه اوه ما چه گوری چان اوه همون نمونه اوه باشه changing user and group to root چان user group و فایل نظام همون چشته که اوه یکون کمه بودی خلاص همچین چه چینجینگ آنرشیپ با دایرکتریه که کن چه چینج چه کن آنرشیپ با دایرکتریه که همون دایرکتریه که حالیاً یوزر نشتن تدا فایل که درست بکتن یعنی او پرمیشنه نیه رید بکت یعنی راید بکت یا اکسکیوت بکتن بس ریدای یا دایرکتریه که هم چه بین بچین چه بکن؟ دایرکتری آنرشیپه بگورین ساکه همچینه فایلز اوه ها رزگار طبعا فول پرمیشن سروره هی انا اونرشیپه ریم چون که ها ماوی یوزریم بس همچینه other location وکو کمپیوتر ایرم هی ساکه ما چند دایرکتریه تیم من گوته هم گوته لینوکس
operating system های شوه چه anniversary که دایرکتریه توی رودی دست بید که تو یدی شمویل بندایی هام ابا هام یوزر طبعا ابا هام و یوزر ما تنی رزگاره ابا فایل وش تدوینه بس اگه ام بین بشین ساكينه اي مثلا SRV empty ام بين ساكين نيو محقنيه نيو فولدر او نيو فايل ام نشي تشتكي لدوز كان تشكبو ابا اونرشيب كي هم بزانين اونرشيب باحتمال الروتا واشا اون يو اس ار ساكي يو اس ار كان بين دي سمانا نيو فولدر او تشتانا نشين دروز كان بو يعني كاتو فايلك كوبي بكي واشا فایلک مال کیه ابو مال هام دایرکتری ابو زمانه و میره فایلک چیکین آن نیو فولدر که چیکین آن هر چیزی که بیتن مثلا بجین تست باشه ام بین اوه کپی بگین کپی بجین کپی بکیره بگین و یوزر یو اس آر باشه تحق نیه باشه تحق نیه دواره ناف ترمینال دا بجه کات مثلا ناف ترمینال دا لیره بجینه کات باشه کات چه؟ فایل کات فایل مثلا یک بس کیریم با چه بکد؟ change directory بکره سلاش یو اس آر یعنی بچه ناو یو اس آر دا او دایرکتری نو که امه او دایرکتریه سی دی بو او دایرکتریه او همچنین ناو یو اس آر دا بازم بین بجین کات باشه کات چه؟ فایل وان فایل که ما چه که فایل وان پرمیشن دینایت تا پرمیشن نیه تو اوی بکه بو تا پرمیشن نیه چونکه تو اونرشیپ نیه تلیره باشه سنکه اونرشیپ همون که همون روت باشه اونرشیپ همون روت همون او چطور نو داشت روته یعنی حتی او ساب دایرکتری نافیش دا روت باشه که هم بگورین کسی بشد فایل که دا درست بکده یعنی اونرشیپ بکنه رزگار آن کسی که دی چه بشین؟ کمانده که چیه؟ کمانده که دو کماند میته sudo chown -r capital username group و دایرکتری باشه او همون کمانده ایره ها username او کسی تدوید ببیده ownership السر اوی دایرکتری یعنی او گروپ تدوید ببیده ownership باشه ناو دایرکتری که will change ownership both user and group of all files and directory inside the directory and directory itself. change ownership of directory سر همو فایل او directory ناف داریم ولم اگر اویش شوی بنویسین sudo chown username يعني username portion group directory will only change the permission of the folder directory but will leave the files and folder inside the directory alone. بعد تو بس یا دایرکتری گوری نه او فایلو او چطور نفت دایرکتری داری باشه اونرشیپ دایرکتری تنه بگوری به آر کاپی دار تنه یا دایرکتری گری بس او فایل ناف دا هی او فولدر ناف دا یا او دایرکتری نافی دایرکتری داری نه نگورین چه کارینی وکی اویشه sudo chown -r capital nave user تدبیتن ownership هبیتن nave گروپی پاشان چه دایرکتریک وار اما گودی وار نادینو که ما گودی اس آره همون چه هبید باشه با بین اوه تطبیق کن باشه هم اوه تطبیق بکن بجین sudo chown -r باشه همونجوری آن به -r اکثر هم بجین با -r بده -r ما چه username طبعا ایره همون روت هم دیگه اینا رزگار باشه
گروپ نیمیش دیگه این رزگار چه USR باشه تازه چاوانگه لازمه چه بید نوکه کم بین بشین LS minus L تاکی همو بونه چه سری همو رود بون لیره بونه چه بونه رسکار باشه ام تازه شین فایل که درست بکنیم بشین کات باشه کات فایل ایک بشین مثلا هلو و کنترل سی تازه فایل ما اومد چی بود؟ فایل ایره بکه بود همو چیزش حالا قدرشت باشه ترمینات کردن یعنی ده حالا که من اوه تطبیق کن